می شود تفاوت‌های انسان شهرنشین با یکدیگر در حوزه درآمد، در حوزه محل زندگی، دانش، مذهب، باورهای فرهنگی، ارزشی، چیزهای از این دست در کنار اون هم دو شهرنشین هنگامی که به هم میرسن یا از روی لهجه یا درها کنجکاوی ممکنه اصلا بپرسن شما از کجا هستید. و این میگوید که من اردبیلی هستم، اون یکی میگوید من شوشتری هستم و غیره. جالب اینجاست که بیشتر ایرانیان وقتی که هویت خودشون رو توضیح میدن، یعنی مثلا میخوان اول بگویم که شغلشون چیز، مهندس هستم من، و برمیگردم بگم من از قوم قشقایی هستم، برمیگردم بگم من از ترکان ایران هستم، میگم من از فلان شهر آمدم، رشتی هستم، نیاکانم از مشهد به تهران کوچ کردند. مردم کمتر وارد این دستبندی های قومی که در میان برخی از نخبگان و رهبران سیاسی با سوداهای ویژه و برخی سرسپرده به جاهای ویژه عنوان می شود، مردم کمتر دار این رو یا دغدغه این رو دارند. البته در حوزه زبان طبیعی است. فردی که زبان مادریش ترکی است، ترکی آذربایجانی است، اگر میان دو تلویزیون فارسی زبان و ترک زبان بخواد انتخاب کند، طبیعی است که تلویزیون ترک زبان رو انتخاب میکنه چون بیشتر باهاش میخوره. ولی بگذاریم که خیلی از کسانی که چه بسا زبان مادریشون فارسی باشه، اگر تلویزیون امارات عربی یا الجزیره شادتر باشه، حرفای بهتری بزنن، این رو نگاه میکنند. ولی بعدی این واقعیتی است که انسان‌ها کشش به سوی زبان مادریشون دارن و در این هم جای گفتگو نیست که ما در زمینه زبان مادری، حقوق مردم برای آموزش زبان مادری کمبودهای بسیاری در 100 سال گذشته داشتیم. تمام در این دوران جمهوری اسلامی نیست، در گذشته هم هست. ولی این چه ارتباطی داره با تقسیم مردم در کشوری که بیشتر باشندگان شهرنشین شدن به اقوام؟ یعنی مردمی که کوچ میکنن برای کار بهتر یافتن، از مثلا پیرامون اردبیل ممکنه به اصفهان بروند یا از اصفهان در جستجوی کار به مسجد سلیمان و شوشتر بروند که بسیاری هستند. اصفهانی تبایی هایی که یا بختیاری هایی که به دلیل صنعت نفت سالیان درازی است که کوچیدن و به خوزستان رفتند، یا بسیاری از خوزستانی هایی که در دورانی که زوباهان اصفهان در حال شکل‌گیری بود و بعدها رو به رونق گذاشت، برای کار در اصفهان که شهری صنعتی بود به اصفهان کوچ کردند. خیلی از روستاهای آذربایجان به شهرهای بزرگ غیر آذربایجانی کوچ کردند. بسیاری از کردها برای یافتن کار به شهرهای آذربایجان کوچ کردند. بخش بزرگی از مردم بلوچستان به سرزمین‌های جنوبی در مناطقی در جنوب مازندران و استانی که امروز گلستان خوانده می شود به اونجا کوچ کردند. و این آمیزش ها که این آمیزش هایی است که گاه به اجبار بوده، یعنی بسیاری از دسته های ایدی رو در ایران در دوره های گذشته ببینید در دوره صفوی کوچ دادند، از جمله همین قاجارها رو. این قاجارها در شمال رودخانه ارس زندگی می کردند، اینها رو کوچ دادند، آوردند در کنار نزدیکی های گرگان، در اونجا در برابر ترکمان ها نشاندند، با اینکه خود اینها ترکمان تبار هستند یا به گفته مغول تبار هستند، اینها رو در اونجا نشاندند تا در دوران صفوی تا در برابر ترکمان ها ایستند. به خود اینها که از یک تیره ترکمانی هستند بعدها شورش کردند و در درگیری های درونی که میان خود اونها صورت گرفت، یک گروهی در دیگری چیره شد و آقا محمد خان قاجار از میان اونها برخاست و دولت قاجار رو درست کرد. بیشتر شاهان قاجار هم یا همه شاهان قاجار هم زبان مادریشون ترکی بود، چون در تبریز بار آمده بودن. اصلا با زبانهای مغولی و ترکی که قدیم آشنایی نداشتن، با زبان ترکی آذربایجانی صحبت میکردن. ولی کسی اونها رو دولت ترکان میخوند، اونها دولت قاجار بودند. و در دوره پس از اون که زندگی شهری در ایران افزایش پیدا کرد، این آمیزش ها گسترش پیدا کرد. این آمیزش ها پیشتر از راه اجبار بود، یعنی کوچانده بودن مردم رو در جاهای گوناگون، از جمله افشارهایی که در گز خراسان بودن و از میان این افشارها، نه افشارهای خراسان،
نادرشاه سر بلند کرد. و همچنین گروه‌های دیگری که کوچانده شده بودند، از جمله زند، خاندان زند رو کوچانده بودند به خراسان، کوچانده بودند به جاهای دیگر و از میان اینها سرایی پیدا شدند و ایران رو یا متحد کردند یا بر ایران چیره شدند. و در دوران کنونی بیشتر این کوچ‌ها داوطلبانه است، یعنی مردم دنبال کار هستند. آمیزش ها هم در جامعه داوطلبانه است، یعنی مردم در هنگام ازدواج کمتر به گذشته ایری خودشون نگاه میکنند، به پیامد ازدواج با یک ترک یا به یک لور نگاه میکنند. معمولا دنبال این هستن که کسی که به خواستگاری تو خانواده سنتی تر خواستگاری دخترشون آمده، ماشین داره، خونه داره، شغل داره، خانواده داره، چیزایی که میپرسیدن. در دوران امروز هم که با هم وقتی افراد آشنا میشن، عاشق میشن، علاقمند میشن، ازدواج میکنن، اصلا نمیپرسن که شما نکنه مال فلان قومی باشید که به قوم ما نمیخوره. این چیزها در زندگی مدرن دیگه وجود نداره. و احساس هست و عوامل دیگری که در زندگی شهری وجود داره، انسان ها با هم آمیزش پیدا میکنن و به همین دلیل هم در زندگی مدرن امروز و جامعه امروز ایران این پیوندهای فراوانی است، فراسرزنی است. مردم در هم آمیختند. شما اگر به ساختار روحانیان شیعی ایران نگاه کنید، بیشتر بزرگان روحانیان شیعی امروز ایران آذربایجانی هستند، ولی کسی اونها رو به عنوان نمایندگان مردم آذربایجان نمیشناسه. اونها آخوندهای ایران هستند. حالا یکی از رفسنجان، یکی از خامنه است و دیگری از تبریز، کسی از مازندران هست و همینطور از جاهای دیگر. اینکه امروز ما بیاییم و بخواهیم که جامعه ایران رو بر پایه این پیشینه ها تقسیم قومی بکنیم و بعد بگوییم که در شهرها رأی بگیرن، در واقع بازگرداندن ایران به دوره پیش از مدرن هست. اما در این صحبت ایشون بیش از این گرفتاری وجود داره. یعنی ایشون با ایجاد استانی به نام استان عربستان همسو شدند با کار و کوششی که بیش از 150 سال است از بیرون از مرزهای ایران، نخست از سوی استعمار بریتانیا، انگلیسی ها سازماندهی شد و درباره این بود که خوزستان و عربستان بخوانند و سپس هم در دوران پس از اون، هم در دوران پهلوی و هم در دوران کنونی، رژیم های مانند رژیم بعثی عراق خوزستان و عربستان میخواند، کویت خوزستان و عربستان میخواند و برخی گروه های تجزیه طلب تندروی عرب در خوزستان همچنین کاری رو میکردند و همچنین امروز عربستان با نقشه خوزستان عربستان شده در دنیا پول پخش میکنه و طبیعی است که خوزستان به دلیل نفت جایگاه بسیار مهمی در این تجزیه داره. یعنی این پول رو برای بلوچستان خرج نمی کند، این پول رو برای خوزستان خرج می کند. و جالب اینجاست که با جعل تاریخ آمدن و نام شهر اهواز رو که در بیش از 150 متن عربی از دوران آغاز اسلام، از هنگامی که نخستین سپاهیان مسلمان به ایران پا گذاشتند، به سرزمین کنونی ایران برای فتح ایران، بیش از 150 نوشتار که حدود 130 نوشته از اونها کتاب‌های معتبر به زبان عربی است در 1000 سال گذشته، در 1000 سال بیشتر، یعنی از آغاز اسلام تا 1000 سال بعد از اون تا 300 سال پیش. نامی به نام الاهواز شما در یک سند پیدا نمی کنید. اصلا اهواز با هی جیمی در هیچ نوشته ای نیست. همینجا اهواز به عنوانی که شهرهای خوزستان شناخته شده، با همین نوعی که ما ایرانی ها اهواز رو نمی‌نویسیم. بعد آمدن این الاهواز رو درست کردن و گفتن این الاهواز فقط اهواز نیست، همه خوزستان اصلا اسمش عربستان بوده و اشاره میکنن به این که فرمانهایی که در دوران قاجار صادر شده که تنها در مورد دوران پایانی قاجار هم است، از عربستان صحبت میکنه. تاریخ رو باش آشنا نیستن. اگر بروند به تاریخ نگاه کنند، من اگر فرصت امروز دست نده حتما هفته آینده این
موضوع در مورد تاریخ خوزستان با شما دنبال خواهم کرد. اگر بروند تاریخ رو بخوانند میفهمند که این سخنان عربستان خواندن خوزستان یک جعل تاریخی است. نظامی گنجه‌ای یا گنجوی در یه سرزمین میزیسته 1000 و اندی کیلومتر بیرون از خوزستان. خب اینو اشاره میکنم چرا این رو مطرح میکنم. میگوید که این رضا شاه است که در دوران پس از مشروطه با گرفتن خزعل و آوردن او به تهران و سپس کشتن او نام عربستان رو هم خوزستان کرد. این نظامی گنجه‌ای هم حتما از رضا شاه میترسیده که راجع به این منطقی که اینها میگن عربستانه گفته خوزستان. لب لعلی چلاله در بستان، خندش خونبهای خوزستان. یا جای دیگری بگوید به نازی قلب ترکستان دریده، به بوسی دخل خوزستان خریده. ببینید وقتی میگه دخل خوزستان یعنی این خوزستان یک ایالتی بوده که دخلی داشته، یعنی درآمد و دررفتی داشته که این درآمد یا دخل از خوزستان رو اون دولت مرکزی جمع می‌کرده که نظامی گنجه‌ای به بوس یاری یا زیبارویی حاصل دخل کردستان رو ببخشید خوزستان رو. پس خوزستانی وجود داشته در زمان نظامی. من 35 نوشتار تاریخی دیگر رو میتوانم در اینجا برای شما ردیف کنم، خیلی بیشتر از این است. دست کم 35 نوشتار رو میتوانم از سده دوم هجری تا حدود سال 1000 هجری، نزدیک 1000 سال، 900 سال برای شما ردیف کنم. از کتاب صورت الارض، از کتاب حدود العالم من المشرق الی مغرب که این رو فریغون نامی نوشته، اینو مینورسکی میگوید. در کتاب صورت الارض که این کتاب در سال 331 قمری نوشته شده، یعنی قرن چهارم، یک نقشه‌ای چاپ کرده در این کتاب این جغرافیدان برجسته عرب زبان و اسم این نقشه رو نوشته صورت خوزستان، یعنی نقشه خوزستان. با همین عبارت خوزستان، چون میتونه اینها سرزمین خوز بوده، یعنی زبان این هم زبان خوزی هم یا خوزی هم یکی از 5 زبان پذیرفته شده دربار ساسانی است، یکی از زبانهای ایرانی است و به این دلیل به اینها خوزستان میگفتن. سرزمین خوزها بوده و این در نوشته‌های تاریخی پیش از اسلام و پس از اسلام منعکس است. این نویسنده حدود العالم من مشرق الی مغرب که در میانه سده 4 نوشته شده می‌نویسد که اهواز شهری است خرم اندر خوزستان نیست از این، ببخشید اشتباه خوندم، اهواز شهری است خرم و اندر خوزستان نیست از این خرمتر. با جای دیگر میگوید که شوش شهری است توانگر و جای بازرگانان و بارکده خوزستان است. بازم میگوید خوزستان. مسعودی در مروج الذهب می‌نویسد که به اشتباه بعضی وقتا میخونم که مروج، می‌نویسد که من یک قسم از این مار را در بین شهرهای خوزستان دیدم. و همینطور شما بیایید عطاملک جوینی، یاقوت در معجم البلدان و دیگر کتاب‌هایی که آمده است. 35 دست کم جا در اسناد تاریخی از خوزستان به عنوان ایالتی از ایران یاد میکنه. از حدود سده، من تا چند لحظه دیگه بحث رو پایان میدم و دنبال میکنم این صحبت رو، از حدود سده 9 و 10 قمری هجری هر دو، یعنی خورشیدی قمری ولی هجری، گروه‌هایی از اعراب به ایران کوچ میکنن در خوزستان و سالیانی خیلی پس از اون که اینها در بخش‌های از خوزستان باشنده شدند، ایرانی‌ها به روشی که عادت داشتن که استان رو به جایی که عده از مردم در اونجا هستند خطاب میکنن، به بخشی از عربستان که اونها درش زندگی میکردن، خوزستان که این عرب‌ها زندگی میکردن، گفتن عربستان خوزستان و به این ترتیب احکام رو حتی برای خوزستان و عربستان صادر میکردن. تنها در دوره اقتدار این هاست که به زور در واقع نام عربستان رو بر دولت قاجار تحمیل کردن و در دوران رضا شاه اسم پیشین و کهن خوزستان به ایران بازگشت. حالا آقای
شریعت مداری میخواد استانی به نام عربستان در ایران درست کنه.